درود عرض ادب خدمت دوستان عزیزم به کانال لایف ترید هاب. خیلی خوش اومدین. امروز 29 اپریل 2026 روز چهارشنبه هست. امروز اخبار FOMC رو داریم. امشب نرخ بهره امریکا فکر می‌کنم ساعت 9 شب به وقت بروکر باشه. حضورتون عرض شود که میتونه که این اخبار باعث نوسان بشه. نوسانای این هفته هم بیشترش به خاطر همین بوده دیگه، ولی این نوسانا احتمال زیاد تغییر نمیکنه نرخ بهره. ما طبق روال بریم روی چارت و ببینیم که امروز بازار چجوری حرکت کرده و چجوری میتونیم که امروز کارمون رو انجام بدیم. دیروز که 3 معامله ضررده داشتیم و فعلا خیلی عقب هستیم. بریم ببینیم که امروز میتونیم که جبران بکنیم و خودمون رو یه مقدار بالا بکشیم. همراه من باشین. خب طبق روال ما از روزانه شروع میکنیم، ببینیم که بازار چطور حرکت کرده. حضور شما عرض شود که میبینیم که بازار امروز به صورت نوزه، دیروز که کلا یه کندل دوجی بلا تکلیف بس اما نزولی، حضورتون عرض شود که امروز هم بازار کاملا نزولی بود و کف دیروز رو شکوند. من عینکم رو بزنم. بله، کف دیروز رو شکوند و دوباره برگشت بالا. فعلا داره توی همون رنج بالا پایین میکنه دیگه. فعلا بلا تکلیف همچنان هست بازار تا ببینیم که میخواد چیکار بکنه. احتمال نزولش هست دیگه تا بخواد بیاد این نقدینگی های پایین رو بگیره، ولی احتمال هم دارد که بخواد این نقدینگی های این بالا رو یه حمله بهش بکنه طبق روالی که من همیشه میگم. چون برای اینکه بخواد یه حمله به سمت هر طرفی بکنه باید نقدینگی طرف مقابلش رو برداره. خب امروز هم خدمت شما عرض شود که سقف و کف رو بذارید مشخص بکنم. این که کف خود همین امروز هست و این هم سقف دیروز، یعنی سقف و کف مهم ما اینجا میشه. حالا یه مقدار کج کله شد. کف ما که کف رو گرفته و حالا فعلا داره رنج میزنه دیگه. ما بریم تایم 4 ساعت همون. خب توی تایم 4 ساعته هم همچنان تو همین لک هستیم، تو همین رنج هستیم. دیروز به سقف رنج رسید و نزول کرد، امروز به کف رنج رسیده، احتمال صعود داره، ولی باز هم باید دید که چجوری میخواد حرکت بکنه. البته این کندل شادو سمت پایینی که زده احتمال صعودش رو داره. بعد ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. پس ما فعلا در علل حساب توی همین رنج هستیم که حدوداً 50%، یعنی زیر 50% همین لک هستیم. بعد ببینیم که بازار میخواد چیکار بکنه. نقدینگی های کف رو گرفته، احتمال داره که به این نقدینگی این بالا بخواد حمله بکنه. تایم 1 ساعت همون ببینیم چی داریم. خب من این لگی که مشخص کردم رو هنوز سقف و کفش همینجا هستش. الان نقدینگی خیلی جذاب اینجا داره. ببینین این نقدینگی های اینجاست، خیلی میتونه زیبا باشه به خاطر اینکه نقدینگی این کف رو برداشته، احتمالاً میتونه حمله بکنه به سمت بالا. خب من میرم تایم 15 دقیقه هم یه بررسی بکنم. فعلا قطع شده دیگه. خب لگ اصلی که الان من دارم توی 15 دقیقه این سقف و همچنین این کف هست. این لگ الان لگ اصلی منه که من روی سقف و کفش میتونم برنامه ریزی بکنم. اینجا همون نقدینگی هایی که بهتون گفت. حالا خوشبختانه بس شد. حدوداً 10 دقیقه دیگه بازار باز میشه، ما بررسیمون رو انجام بدیم. بله، پس این لگ برای من خیلی مهم هست که الان داره به سقفش حمله میکنه. باید ببینیم که روی این سقف چه عکس العملی میخواد بره. ببینیم چه عکس العملی نشون میده، ببینیم میخواد بره که این نقدینگی های بالا رو برداره یا میخواد ادامه ریزشش رو انجام بده. فعلا توی همون رنج هستیم دیگه.
تثبیت خاصی نداره که ما بخوایم بگیم بازار نزولی شده. نکنه اینجا نزولی بوده، الان تو رنج خیلی مساوی هست و نه صعودی نه نزولی. این سقف و کف به ما نشون میده که بازار صعودی شده یا نزولی شده. فعلا اینجا نوسان داره میزنه دیگه. پس 15 دقیقه هم این شد. میریم تو تایم 5 دقیقه خودمون. بذارین من اول درست بکنم اینو. بله، تایم 5 دقیقه خودمون میریم که دیروز معاملات ما خیلی معاملات خوبی نبود و منجر شد که 3 تا ضرر بکنیم. خب ما نقدینگی اینجا رو داریم که سقف روز رو تشکیل میده واسه ما. من سقف روز رو مشخص بکنم. این سقف روز ماست که خیلی مهمه، میتونه به سرعت بهش حمله بکنه. و لگ مهمی که ما داریم الان این نقدینگی. بله، اینجا نقدینگی داریم و این سقف مهمی میتونه باشه برای من. و کف روزمون هم مشخص میکنیم. این هم کف روز من هست. من رو این سقف و کف عکس العمل هرچی نشون بده میتونم که وارد معاملات خودم بشم. منتظر میشیم ببینیم که بازار میخواد چی کار بکنه. الان در حال حاضر نقدینگی این بالا داره. میتونه که حمله بکنه چون نقدینگی های کف رو برداشته. این کف رو مشخص کردم که اینجا میتونه که به ناحیه تصفیه حساب باشه و به نظر من صعودی بازار، مگه اینکه بخواد جور دیگه حرکت بکنه باید دید. خب حدوداً 7-8 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من یه پاوز میکنم که ویدیو زیاد طولانی نشه. با باز شدن بازار در خدمتتون هستم. خب درود مجدد خدمت دوستان عزیز. بازار حدود 45 ثانیه دیگه باز میشه. من این سقفم رو تغییر دادم به این سقف چون این لگ الان لگ مهمی هستش. اینجا حالا نقدینگی وجود داره ولی این لگ مهمی هستش چون باعث شکست این لگ شده. این لگ خودش باعث شکست این کف شده و همچنین این کف. برای همین من این لگرم رو الان مهم میدونم. الان تو کف این و سقف این میتونم که عکس العمل نشون بدم و یه جوری آپدیت کردم دیگه. خب 10 ثانیه دیگه بازار باز میشه. ما یه مقدار با صبر و طمأنینه سعی میکنیم کارمون رو انجام بدیم و بازار باز شد. ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. خب این FVG ها رو گرفت. چون نقدینگی های پایین رو گرفته بود احتمال میدم که بخواد حمله بکنه به این بالا، ولی بازم بسته به شرایط خود بازار هست دیگه. وای در خدا قطع نشو. خب خیلی متاسفانه بله وصل شد. بله خیلی شدید ریزش کرد. خب من تثبیت زیر این کف یه دونه سل من میزنم اینجا علل حساب تا ببینم که چون بازار نزولی هست میشه این سل رو زد، ولی خب به سرعت هم میتونه بیاد بالا دیگه. بازار نوسان شدیدی داره. 1 دقیقه مون رو باید البته حساب بکنیم قبل از اینکه TP رو بذارم. بله به سرعت میبینید نقدینگی پایین برش این احتمال داره بخواد حمله بکنه به سمت بالا. و میریم برای تاچ شدن احتمالاً. من همینجا سریعا وارد معامله بای میشم. یه معامله معکوس میگیرم
چه نوسانی داره این اخبار FOMC. این هفته کمر ما رو شکوند. بله و این هم معامله دوم من. این معامله آخر من هست. اگر که این معامله هم ضرر بخورم این هفته کلاً دیگه معامله نخواهم کرد، میرم برای هفته آینده. ببینیم تثبیت میکنه زیر این. من باید وارد بشم دیگه. این خدمتتون عرض شود که پلن من این هستش که من باید وارد بشم و این آخرین معامله من هست تا ببینیم که این معامله سرانجامش چه خواهد شد. معامله اول من رو یه نوسان خیلی بد زد، با اینکه من استاپم هم خیلی جاش خوب بود ولی قشنگ اومد بالا، استاپ من رو زد و دوباره ریخت. این شرایط جنگی و این دور بودن از بازار و کار، اون اعتماد به نفس و اون شرایط کاری رو از من گرفت دیگه و فعلا هنوز نتونستم برسم به اون حالتی که بتونم درست معاملاتم رو انجام بدم. بله فعلا که بازار کاملا نزولی هست. معامله اول ما خیلی حیف شد واقعا. بله بسیار پرقدرت. من فعلا روی تیپی 3 گذاشتم که اگر که اینجا بتونم ریسک فری بکنم توی تیپی 2، حالا اگه برسه برای ما تو تیپی 3 هم باشه خیلی کمک شایانی میشه به ما. من ریسک فری میکنم فعلا چون تیپی 1.5 ما گذشت. بسیار پرقدرت داره میاد بالا. خب ببینید این شرایط وقتی یه مقدار ضرر که میکنین تو این شرایط گیر میکنین دیگه. بسیار عالی. من میبندمش به خاطر اینکه اینجا منطقه تصفیه حساب هست. ما امروز رو یه جورایی بذاریم من هیستوری روز رو بیارم. بله سر به سر شد دیگه. امروز معاملاتمون سر به سر شد. حالا خدا رو شکر زیاد ضرر سنگین نکردیم، ضررمون شد همون ضرر. ولی اگر این معامله اول اون حرکت نوسان رو نداشت دیگه ما معامله‌مون رو گرفتیم. ولی خب بازار دیگه نمیشه هیچ جوره خورده گرفت بهش و هر کاری که دلش بخواد میکنه. در صورت این هم معاملات امروز ما بود، خیلی پرچالش و پر استرس بود ولی حالا امروز هم اینجوری تموم شد دیگه. بله دیدید که امروز هم خیلی معاملات پر استرسی داشتیم. این اخبار و اخباری که امروز برای نرخ بهره هم هستش
بی تاثیر نیست برای این معاملات. تو معامله اول که من یه سل زدم، اما متاسفانه نوسان انقدر بالا بود که خیلی سریع اومد بالا و استاپ من رو زد. بعد احساس کردم که میخواد بیاد نقدینگی بالا رو بگیره، بای زدم، معکوسش زدم که باز مستقیم اومد پایین زد. دیگه توی نقطه‌ای که مشخص کرده بودم طبق پلنم وارد معامله فروش شدم و حالا خدا رو شکر تونستم که جبران بکنیم دیگه معاملات ضررده امروز رو، تا ببینیم که برای فردا چی پیش میاد. اگر که این ضرر میشد این معامله آخرم دیگه کلا من این هفته رو معامله نمی‌کردم، ولی خب چون تونستم که سر به سرش بکنم میتونیم که برای فردا و پس فردا هم ادامه معاملات رو انجام بدیم. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید که هر موقع من محتوای تولید می‌کنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و یک لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.